در مسند امام احمد و سنن ابن ماجه از حدیث مادر مؤمنان ام سلمه رضی الله عنها آمده است که میگوید که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم کان اذا صلى الصبح قال، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم هر وقتا که نماز بامداد را میخواندند چنین میگفتند. این کانه صیغه استمرار است، یعنی بر دوام، یعنی هر سحر وقتی که بامداد میخواندند میگفتند که اللهم انی اسالک علما نافعا، ای الله من از تو علم فایده ناک میپرسم، و رزقا طیبا، رزق پاک حلال میپرسم، و عملا متقبلا، عملی که به درگاه تو قبول شود. سه چیز را هر سحر بعد نماز بامداد میپرسیدن. اولینش علم نافع، علم فایده ناک. همین علم های دنیوی هم علم های فایده ناک است، برای فایده حیات دنیا هست. اگر با مقصد عزت اسلام و عزت مسلمان های و نفع مسلمان ها اگر آموزد، هم ثواب است و هم فایده دنیوی